سر بر روی بالین کو به وطن آسوده نیست، خواب شیرین سر بر روی سنگ کشور بوده است. سیاحت فیض‌الله‌ایوا ساکن 42 ساله ناحیه جبار رسولов بوده سال 2021 در مهاجرت مهنتی به افراطگرایی خشونت آمیز گرفتار شد. او را به مدت 40 سال اخراج کردند. بعد برگشتن به وطن طبق ماده 307 پریم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان به مدت 5.5 سال از آزادی محروم شد. نامبرده اپریل سال 2023 بعد 2 سال محرومی از آزادی طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو به آزادی برآمد. سیاحت میگوید تصور نمیکرد که نام نیکش را جرم افراطگرا داغدار میکند. وقتی که برگشتم من علاقه خیلی که گفتم شکست خورده بودم، از یگان کس امید نداشتم. من فکر داشتم که حیات من تمام به همین فعالنوکی من، فعالیتی من، آرزوهای من، خیلی که من میخواستم فقط کار کنم. من معلمی رو دوست نداشتم، فقط فکر و خیالم در همون مکتب معارف بود. من باید مکتب کار کنم. فکر کردم که تمام به همین جا نقطه مانده شد. سیاحت سال 2005 دانشگاه دولتی خوجند را طبق کوته پرزیدنتی ختم کرده است. پس از ختم در مکتب رقم 14 جماعت دهمای از فن زبان و ادبیات تاجیک درس داده است. سیاحت میگوید به خوانندگان بیشتر از وطنداری سبق میداد، اما با یک خطا معلمه وطن دوست به شخصی افراطگرا تبدیل یافت. نقشه فعالیتی آن همون روزنامه‌نگاران، اساساً روزنامه‌نگاران و تشکیلات‌ها، مقامات‌ها رول اساسی رو بازی میکردن. شخصا در حیات من خیلی رفتم، مراجعت کردم. با کمک و دستگیری آن همون انسان‌ها من توانستم امروز موقع خودم را در جمعیت یابم. حکایت فیض‌الله‌ایوا استاد و همکاری سیاحت است. او میگوید زمانی که شاگردش به محبس افتاد تمام همکاران در حقش دعای آزادیش را میکردند، زیرا سیاحت به همکاران مناسبت خوب و سازنده داشت. در مکتب سیاحت را همچون آموزگاری مهنت دوست، صاحب استعداد، با مسئولیت میشناسیم. باور نمیکردیم که من همین خیلی تشکیلات بوده است که با این صحبت ها گذرانده، از سنجش گذراندن، باور کردن که با همین مهنتش را کسبش دوام داده میتواند. جامعه شناسان بر آن نظرند که نگاه نادرست جمعیت و با انگشت اشارت نشان دادن قشر آسیب پذیر از جمله سابق محبوسیان میتواند آنها را دوباره به جنایت کشاند. سیاحت میگوید سابق محبوسیان به جنایت کرده خود جزا میگیرند، اما جزای جمعیت از جمله بدرفتاری، زیر تبعیض قرار دادن، کنارگیری و ناپسندی بالای سوخته نمک‌آب را میماند.